درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مورد برقراری رابطه ایران و عربستان طی چند ماه گذشته مطالبی رو خدمت شما بزرگواران ارائه دادیم و در این مطالب به چند نکته اشاره کردیم که مهمترینش این بودش که خیلی از مقامات ارشد نظامی جمهوری ولایت فقیه موافق برقراری رابطه میان ایران و عربستان نبودن، چون یکی از اهرم‌های قدرتشون که همون حوثی‌های یمن بود ازشون عملاً گرفته میشه و با عدم برقراری رابطه ایران با غرب هیچ دستاوردی نمیتواند این برقراری میان ایران و برای ایران از توسط سعودی ها داشته باشد. به هر صورت سعودی ها در باطن خودشون از ایرانی ها نفرت دارن و همینطور هم که طی چند ماه گذشته از رفتارهاشون دیده میشه مشخص هستش که این زخم به این راحتی ها خوب نمیشه. به هر صورت حوثی ها به واسطه اون سیطره‌ای که در تنگه باب المندب داشتن و همینطور که تنگه هرمز رو یکی از مهمترین شاهراه‌های حمل و نقل انرژی هست و همینطور تنگه باب المندب که میتوانست برگ برنده‌ای باشه در بازی‌های سیاسی و منطقه‌ای برای منافع ملی ایران، عملاً مفت از دست دادن. همونطوری که این همه هزینه به هر صورت مفت در سوریه و عراق و لبنان کردن و همشون بعد از ترور سلیمانی از بین رفت. در مورد رابطه با سعودی، بعد از اینکه این حاشیه ها میان تیم فوتبال سعودی و تیم سپاهان رخ داد، این یک نوع به هر صورت اهانتی هستش به مردم ایران. حالا به این قضیه کاری ندارم و اصلا وارد این مسئله نمیشم که شما از قاسم سلیمانی خوشتون میاد یا نمیاد، ولی به هر صورت به عنوان یک کسی که هویت ایرانی داره، سرباز ایرانی هست، برای شخص من قابل احترامه و مخصوصا توسط یک آدم حرامزاده‌ای مثل ترامپ کشته شد. این شخصا برای من قابل درک نیستش که چرا یک سری از مردم ایران هست میان در این بر صورت موازنه های سیاسی طرف سعودی ها رو میگیرن. بر صورت چه شما چه از قاسم سلیمانی خوشتون بیاد چه نه، چه قاسم سلیمانی جنایتکار باشه چه نباشه، باید فارغ از این مسئله ملی رو ببینیم. بر اساس اون آدم یک پاسپورت ایرانی داشت، یک هویت ملی داشت و عملاً الان هم زنده نیست. بر صورت یک سربازی بود که بر صورت برای وطنش کشته شد، به هر صورت 8 سال در جنگ ایران عراق شرکت کردش و حتی سربازای امریکایی هم که به هر صورت تجاوز کردن به خاک سوریه، به خاک لبنان، به خاک افغانستان هم کشته می‌شدن. برای تمام مردم امریکا قابل احترام بودن. اونها هم نیومده بودن که برای منافع مردم امریکا بجنگن، اونها هم اومده بودن برای منافع دولت‌هاشون بجنگن. برای همین این مسئله برام قابل درک نیست، ولی خب قابل به هر صورت فهم هستش که چرا خیلی ها متنفر شدن. این بازی هستش که گلوبالیستا رو انداختن و ایرانی ها رو به این سمت رسوندن که از هر چیزی که به هر صورت هویت ملیشون باشه یا به هر صورت مثل تیم ملی فوتبال، سربازای وطنش، همه رو به عنوان یک مفت از دست بدن و باعث بشن که این الگوریتم باعث بشه که مورد نفرت جامعه قرار بگیرن که به راحتی بتوانن قهرمان‌های پوشالی جدید ایجاد کنن مثل مسیح علی نژاد و حامد اسماعیلیون. و هر صورت وارد این بازی نمیخوام بشم. یک نکته بسیار مهم می‌خواستم اشاره کنم که خامنه‌ای در سال 96 زمانی که خودش در اکثر صحبتاش میآمد و اگر یادتون باشه خامنه‌ای آدمی بودش که بدون نوشته صحبت میکرد و در سال 96 در خرداد 96 اومد اعلام کردش که عربستان گاو شیرده آمریکا هستش که در واقع این حرفش درست. حالا من کاری ندارم، این آدم خودش پدر ایران و ایرانی رو در آوردش. از اون زمان شما نگاه کنید ما بحران‌های جمهوری اسلامی و مردم ایران از سال 96 وارد فاز دیگه ای شد. دیماه 96 آبان 98 و نهایتا شهریور 1401 یک نقاط عطفی در تاریخ جمهوری اسلامی و ایران بودش که امروزی که اینجا نشستیم جمهوری اسلامی عملاً با منفوریت اکثریت جامعه روبروست و مقامات جمهوری اسلامی دیگه این رو قبول کردن که با اینکه توانایی دارن، قدرت دارن، هیچ گونه محبوبیتی در جامعه ایرانی ندارن و این یک واقعیتی هستش که بهش رسیدن. به هر صورت اگر دقت کرده باشین
از سال 95-96 و بعد از اینکه حالا سفارت عربستان به صورت مرموزی بهش حمله شد و آتشش زدن و روابط میان ایران و عربستان و چند کشور عربی عملا از بین رفت، رابطه برقرار کردن ایران با عربستان در این برهه زمانی که از بدترین بازی هایی بودش که مقامات جمهوری اسلامی انجام دادن. اگر به یاد داشته باشین سلیمانی و مهدی مهندس اعلام می‌کردن که هدف ما ریاض است. ببینید چرا ریاض باید فتح می‌شد، چرا باید دوست داشتن که ریاض، نه که دوست داشتن، دنبال این بودن که مقامات سعودی رو عملاً از به زیر بکشن. این یک بحث تاریخی داره، مختصر به اینجا اشاره میکنم. ببینید شیعه‌ای که امروز شما میبینید یک اسلام ترمیم شده توسط فرهنگ ایرانی است. ایرانی هایی که به واسطه زور و شمشیر و حماقت حاکمان وقتشون اسلام بهشون اعمال شد تلاش کردن که با فرهنگ و سنت ایرانی این دین زن ستیز بر صورت عقب مانده رو بر صورت تغییرش بدن، نرمترش کنن و به هر صورت طی تاریخ نشان داده شده که برای پیشبرد اهداف سیاسی و نظامی شما نیازمند یک ایدئولوژیک هستین و این ایدئولوژی باعث میشه که شما بعد از اینکه نفوذ کنید، حمله کنید، بتوانید مردم اون منطقه رو کنترل کنید. به هر صورت ایدئولوژی شیعه هم در زمان صفوی ابداع شد توسط انگلیس ها و یعنی بهش بالا پر دادن، ابداع نشد، بهش بالا پر دادن که بتوانند علیه عثمانی های سنی ازش استفاده کنن که چه عثمانی ها داشتن به اروپا میرسیدن و یک خطر بالقوه میشدش. برای همین با واسطه ایدئولوژی شیعه و این داستان هایی که امروز شما میبینید، شیعه در ایران هر روز بیشتر و بیشتر شدش و الان به یک صورتی در اومده که به عنوان یک واقعیت اکثریت پذیرفتن بدون اینکه هیچ اطلاعی داشته باشن و در نهان مردم ایران رفته. یعنی این شیعه در واقعیت شاید در حقیقتی نداشته باشه، ولی خب این هیمنه‌ای که ایجاد شده در تک تک اکثر ایرانی ها نفوذ کرده و حالا به واسطه حماقت‌های جمهوری اسلامی خیلی ها ازش دور شدن ولی خب خیلی هنوز باورش دارن و این رو میشه از سفرهای اربعین و مراسم محرم و این خزعبلاتی که انجام میده دید. کاری به اون بعد اسلام مذهبیش ندارن، ولی خب این ایدئولوژی شیعه باعث شده بود که جمهوری اسلامی بتواند یک هیمنه‌ای را ایجاد کنه در منطقه. حالا باز هم اینجا شاید خیلی مخالف باشن که اصلا این هیمنه منافعی برای ایران داشت یا نداشت، اون بحث دیگری هست، ولی خب توانسته بود این هژمونی رو ایجاد کنه که بتوانن در بازی‌های سیاسی ازش استفاده کنن. به هر صورت عراق، لبنان، سوریه، یمن، افغانستان و حتی در خیلی از جاها در پاکستان و کشمیر هم توانسته بودن اینا نفوذ ایدئولوژیک داشته باشن و این باعث شده بود که یک قدرتی به جمهوری اسلامی بده و امثالش اشخاصی مثل ابو مهدی مهندس و سلیمانی نهایتا یک آدمای مذهبی بودن که ارق ملی داشتن. این صحبت‌های سلیمانی رو اگر نگاه کنید به عنوان یک سرباز ایرانی بیشتر میشه اشاره کرد، ولی به هر صورت شما در یک سیستم ایدئولوژیک شیعه وقتی رشد می‌خواید بکنید باید شبیه اون بشین. شما نگاه کنید در هر برهه زمانی وقتی قرار یک امپراتوری، یک سلسله عوض بشه، از داخل اون سلسله آدم‌ها رشد می‌کنن و نهایتا به واسطه حمایت از داخل اون سلسله جدید ایجاد شده. یعنی شما نمیتونید یک شخص رو از فضا بیارید و بتواند یک جمهوری رو تغییر بده، یک کشور، یک سلسله رو تغییر بده. شخصا هم به این باور داشتم و تحلیل من هم به این سمت میشه که سلیمانی میتوانست به عنوان یک شخصیتی که در ابتدا به واسطه ایدئولوژی شیعه در منطقه نفوذ کرده بود، نهایتاً با پس زدن جمهوری گلوبالیستی ایران، جمهوری اسلامی، میتوانست بر صورت واقعیت رو عوض کنه و برای همین هم ترور شد. و بعد از ترور سلیمانی میبینیم این نفرتی که عرب ها از سلیمانی و از نام سلیمانی دارن به خاطر شخص سلیمانی نیست، به خاطر اون اسمیه که سلیمانی میتوانست برای مردم ایران باشه. ببینید هر کشوری نیاز به قهرمان داره، شما نیازمند یک قهرمان دارید و مخصوصا جامعه‌های خاورمیانه شما نیازمند یک شخصیت قهرمانی دارید که بالاخره بتواند که شما در کش و قوس‌های سیاسی اون قهرمان وارد شه و بتواند موازنه رو رعایت کنه. همین نقشی که سلیمانی در
ایران بازی میکرد، ولی خب حالا خیلی تلاش شد چه از داخل چه از خارج زده بشه و این برصد بغضی که سعودی ها دارن به خاطر این بودش که سلیمانی تلاش میکرد که امپراتوری ایرانی رو حالا به اسم شیعه احیا کنه و بزرگترین دشمن امپراتوری اسلام و امپراتوری غرب امپراتوری ایران بود و این یک برگ بازنده‌ای بود برای سعودی ها که سلیمانی توانسته بود با برقراری رابطه میان ایران، لبنان، سوریه یک هژمونی رو در منطقه ایجاد کنه که نفوذ داشته باشه. اگه دقت کردین عملاً سعودی ها دست برتری نداشتن در اون منطقه، تلاش میکردن با حمایت از داعش به واسطه اون اتفاقهایی که در بهار عربی رخ داد تلاش کردن که اون بازی رو یک مقدار تغییر بدن، ولی خب در واقعیت در کف میدان این ایران بودش که حرف اول آخر رو میزد. و اگر هم مصاحبه اینها رو نگاه بکنیم مثل ابو مهدی مهندس میگفت اول بعد ریاض به هر صورت پرچم به قول معروف اسلامش در ریاض به اهتزاز در بیاد و خامنه‌ای هم اگه یادتون باشه در سال 96 در خرداد 96 اومد گفت خامنه‌ای واقعی، هنوز جابجایی رخ نداده بود به نظر من، و اومد گفت که عربستان گاو شیرده است و از همون دوران شروع شد بازی، یعنی دیماه 96 آبان 98 و انقلاب 1401 که باعث شد که سنگ قبر جمهوری اسلامی عملاً آماده بشه و این جمهوری اسلامی برصد آماده این بشه که به خاک سپرده بشه، چون اکثریت مردم از جمهوری اسلامی عبور کردن. حالا شاید وابستگی به یا تفکری نسبت به آینده نداشته باشن، ولی عملاً دیگر جمهوری اسلامی هیچ نفوذی در ذهن مردم نداره، راستم بگوید دیگر کسی باور نداره و اصلا دیگر اهمیتی به من نمیدن و مسئولان جمهوری اسلامی هم به این باور رسیدن که دیگر محبوبیتی ندارن و این یکی از بدترین دوران جمهوری اسلامی. همونطور که قبلا هم اشاره کردم این 2 سال پایانی که جمهوری اسلامی قرار تغییر ماهیت بده سیاه ترین دوران ایران هستش و متاسفانه من و شما هم به عنوان ایرانی ضرر کردیم. برمیگردیم به اصل موضوع. به هر صورت ایران به عنوان یک امپراتوری داشت عرض اندام میکرد و این یکی بودش که عربستان با اون همه سرمایه با اون همه تلاش نتوانسته بود به اندازه جمهوری اسلامی و شخص سلیمانی نفوذ خودش رو در منطقه ادامه بده و در یک یمنی که به هر صورت نه تحریم که بود، هم محاصره اقتصادی بود، هم محاصره نظامی بود، چندین سال نتوانسته بودن حوثی ها رو شکست بدن. این حب و بغضیه که عرب ها نسبت به این امپراتوری ایران داشتن و میبینیم که بعد از ترور سلیمانی با ایجاد تندیس‌های احمقانه و مضحک دارن سعی میکنن که این ذهنیت رو از مردم ایران دور کنن. شما نگاه کنید، شما یک تندیسی از سلیمانی درست میکنن که عملا مضحک، خنده‌داره، اینا آمدانه است، یا میان در مورد دختر سلیمانی این داستان‌ها رو صحبت میکنن. من اصلا طرفداری از شخصی نمیکنم، گفتم به عنوان یک تحلیلگر در اشل جمهوری اسلامی و در واقعیت زندگی میکنم، دنبال آرمان‌های تخیلی خیلی از دوستان نیستم که فکر میکنن الان قرار یک منجی از برسان موناکوی فرانسه بیاد و مردم ایران رو حالشون رو بهتر کنه و وضعیت رو گل و بلبل کنه. اینها حرفای پامنبری و توی اسنپ میشه در مورد صحبت کرد تو مترو. در واقعیت بازی باید ببینیم اصلا دنیا چه اشلی برای ایران تعریف کرده و ما باید چگونه این بازی رو مدیریت کنیم. عملا میگم بعد از اینکه سلیمانی رفت این بازی به هم خورد و الان میبینید جمهوری اسلامی در ضعیفترین دورانی هستش که یک تیم فوتبالش به خاطر یک مجسمه سلیمانی بازی رو ترک میکنه. تیم فوتبالی که وقتی وارد ورزشگاه‌های عربستان میشه عکس خاندان سعودی هست، خاندان سعودی که جمال خاشقچی رو آنگونه قطعه کردن، آن همه اعدام کردن، اون همه جنایت کردن، عملا خاندان سعودی عکسش اونجاست، ولی به خاطر یک تندیس ایرانی. حالا من کاری ندارم شما نفرت داری از سلیمانی، من به عنوان یک ایرانی به این قضیه نگاه میکنم. انقدر جمهوری اسلامی ضعیف شده که تیم فوتبالش میره با خیال راحت میره و میدونه چون نتیجه هم به نام اونها به نفع اونها ثبت خواهد شد. یا وزیر امور خارجهش وقتی میاد با وزیر امور خارجه ما که به عنوان یک دکل ازش میشه نام برد که یک ذره غیرت و ارق ملی نداره، به خاطر عکس سلیمانی جلسه رو ترک میکنه. اینها عملا
زمانی هستش که یک سلسله قرار سقوط کنه و تغییر کنه، ولی این تغییر همونطور که در برنامه قبل گفتم باید مدیریت شده باشه و به سمت و سوی ملیگرایی و ایرانگرایی نره. ایرانگرایی دشمن غرب و از علل خصوص دشمن اسلام هستش. این رو الان شما دارین لمس میکنین که عرب ها دارن بر ما حکم فرمایی میکنن. بازی گلوبالیستا به گونه پیش رفتش که اگر مثلا شما 2 سال پیش به شما میگفتن، 1 سال پیش بهتون گفتن نیمار میخواد بیاد ایران، رونالدو میخواد بیاد ایران، کسی باورش نمیکرد. ولی دیدید که چگونه در یک چرخش تاریخی تلاش کردن که اون نفوذ خودشون رو در کشوری مثل عربستان زیادتر کنن و با آمدن رونالدو و نیمار در اوج انقلاب مردم ایران، در زمانی که میتوانست دوباره صداها علیه به هر صورت جمهوری اسلامی در مدیریتش کردن، چون جمهوری اسلامی در پس پرده باج داده. همونطور که گفتم جمهوری اسلامی جلوی من و شما هارت و پورت میکنه، در پشت بازی اصلا به حرفش کسی به اینا توجهی نداره. هر جا که شما ببینید جمهوری اسلامی موشک هوا میکنه، پهپاد هوا میکنه، در خارج از ایران باج دادن و اینها برای این هستش که بتوانن اون حداقل جمعیتی که طرفدارشون هستن رو راضی نگه دارن. جمهوری اسلامی داده در تمام ابعاد داره سناریو نظم نوین جهانی رو و مجمع جهانی اقتصاد رو پیاده سازی میکنه و تمام جاده ها رو صاف میکنه به خاطر اینکه بتواند حمایت غرب رو داشته باشه. به حقارت ترین خواسته های غرب تن دادش، به حقارت ترین خواسته های عرب تن داده که بتواند بماند و این پایان است. یعنی شما اگر تاریخ را هم مرور کنید این پایان جمهوری اسلامی هست، ولی پایانی که قرار است یک چیز جدیدی از این جمهوری اسلامی دوباره بیاد که بتواند یک حد اکثری طرفدار برای خودش داشته باشه که بتوانند اون استعمار خودشون رو با نوع دیگری بر مردم ایران اعماله کنن و این بزرگترین برصورت بدبختی ما ایرانی‌ها هستش که نمیتوانیم باور کنیم مشکل ما اسلام است نه جمهوری اسلامی. ما زمانی که بانگ اذان در کوچه و خیابون ما بلند میشه به خاطر این نیستش که بیایم بریم خدا رو عبادت کنیم، این به خاطر نشان داد که ما کماکان بر روی شما استعمار داریم و این نمیگذاریم فرهنگ، سنت و اون امپراتوری ایران جان بگیرد. و این اتفاقهایی رو که دیدیم رقم خورد عملا نشان دادش که ما چقدر حقیر شدیم نسبت به کشورهای عربی. حال بماند که آذربایجان و ترکیه دارن برای ما شاخ و شونه میکشن، حال بماند که مورد نفرت مردم لبنان و عراق و سوریه قرار گرفتیم، حال بماند که افغانی ها برای ما شاخ و شونه میکشن. یعنی شما ببینید اقتدار ایران به واسطه حکومت شیعی جوری شده که سلیمانی رو وسط بغداد زدن، 4 تا موشک نتونستن بزنن، فخری زاده رو وسط تهران ترور کردن، هیچ اتفاقی نیفتاد. یعنی هر کسی که گوشه ارق ملی داشت و میتوانست مردم رو به سمت خودش جلب کنه ترور شد و صدا از این آقایون درنه. تو از همه این آقایون آتو دارن، از همه این آقایون کثافتکاریاشون رو به عنوان یک آتو گرفتن که هر زمانی نمایان کنن و امثال حاجی زاده و باقری اینها هم دیگر توانایی ندارن، چون انقدر ارتش سپاه مورد نفرت مردم قرار گرفته دیگر کسی نمیتواند به هر صورت اون روی شعار ارق ملی سوار شه و بتواند مردم رو مقداری کنترل کنه. اینها تلاش کردن طی چند سال، هر کسی که میتوانست به واسطه فرهنگ ایرانی و به واسطه اون رشد ارق ملی و اون حقارتی که طی چندین سال اسلام به ایران داده بود اینها رو از روی مردم ایران کنار بزنن، اونها رو حذفشون کردن، کشتنشون. فرخزاد یکی از اونها بود، بختیار یکی از اونها بود و دیدیم که اروپایی ها هم هیچ صدایی ازشون در نمیاد. چون شما ببینید توی اروپا یکی رو قطع میکنن صداش در نمیاد و هنوز که هنوز قاتل فرخزاد مشخص نیست، قاتل بختیار هنوز مشخص نیست و اروپا همکاری کرد با جمهوری اسلامی و توانستن به نظر من تا چندین دهه برای از پیشرفت امپراتوری ایران جلوگیری کنه. نکاتی بود در مورد رابطه با عربستان و باید به این موضوع توجه داشته باشیم که تا زمانی که ما به عنوان یک ایرانی افتخار میکنیم که مسلمان هستیم و به صورت مکه میریم و رو به قبله مسلمانان رو به عربستان نماز میخونیم، وضعیت ما بهتر نخواهد شد و رابطه
ایران و عربستان هم ما به فلش بک میزنیم به اون سخنان خامنه‌ای که گفت گاو شیردست عربستان، سلیمانی که دشمن سعودی ها بود و میخواست تلاش کنه که این هژمونی اسلامی که بر صورت سنتی بود در منطقه بشکنه، یا ابو مهدی مهندسی که اومد گفتش عملا ما اول باید به سمت ریاض بریم، عملا بازی عوض شد. ما راه اشتباهی رو میرفتیم به سمت، میگفتن راه قدس از کربلا میگذره، اون بدبختی رو سر ما پیاده کردن، ولی تنها راه درستی که داشتیم میرفتیم نابودی عربستان و اون هژمونی عرب ها بودش که متاسفانه نابود شدیم و الان مدیرای مملکتمون با عرب ها رقص شمشیر میکنن. مشهدمون شده تایلند خاورمیانه و عرب ها اونجا جولان میدن. امروز هم میبینیم که عرب ها از عراق و کویت با ماشین هاشون میان، با به واسطه اون تورم و فقری که در ایران هستش به ناموس ایرانی تعرض میکنه و عملا در حال نابودی هستیم. ولی خب فرهنگ ایرانی هم طی این چند سال تغییر کرده و برای خیلی ها دیگه مهم نیست و این حرفای ما هم شاید برای تسکین بر صورت کسانی هستن که مثل ما فکر میکنن، ولی خب در واقع باید ببینیم در بستر جامعه چی میگذره. و تا زمانی که گفتم اسلام در ایران زنده است، فرهنگ ایرانی مرده و خواهد مرد و این به اون روزی باید فکر کنیم که یک ایرانی به این افتخار کنه که از دین اسلام خارج شده و اون زمان هستش که میتوانیم به انقلاب، به آینده بهتر فکر کنیم.